دوستا یک صبح نو باز آغاز شده. امیدوارم که تمام شما قد اوقات خوش قد جان سالم طرف کارای قبور شده باشین و قد جذبه زحمت و محنت و خواری و حوصله پس کارای خوب پس روزی کمایی کدو پس کارای روزمره قبور شده باشین. سلام و احترامات از مرا در سر جهان که هستین قبول کن. ما میتونم دیگالی کلو ایل بول تورای ملمت بگم، لیکن ما کوشش کنم که بلده شما گواهی پیدا کنم، نقلای پیدا کنم، نصیحتای پیدا کنم که رهنمایی شما یاد بگیرین. اگرچہ ہر کس کی ویڈیو جوڑ منا یوٹیوب درا ہر دفعہ خواہش منا کہ یوٹیوب مرا سبسکرائب کن ما نہ منم ما بخاطری ازی کمائی کدو یوٹیوب پر جوڑ نہ کدم اگر شما سبسکرائب منن خانے پدر شما بات ما کوشش منم کہ اتر گبا بگم کہ از تجربے خود ما از تجربے تمام دنیا ہر چقدر کی دگیر ممایا شما کو فائدہ بالکن انشاءاللہ. د دنیا هر کار دنیا از خود یک ترکیب و یک ترتیب داره، یک اصول داره دیگه. مثلا مو خانه جور منی خانه گلی مریضو اول یک خاگی خوب پیدا منی بس آو برابر منی بس گل تر منی لاغت منی بوره یک چند گھنٹه میلی شاو تر کده یا پیشین تر کده تا صبر میلی که او خمیر شنه از بعد مثلا کار خو شروع منی پیش ازو پیسنگ نکنی پیسنگ را سنگ پرنی ماکم خوب مضبوط جورنی از بعد دیوال بالنی باز آخر شی بام چت شی مندازی نه سقف شی مندازی دیگه ای رقمیت نشده که انسان اول چت را دروی اسما وزو کنه از بعد استایش دیوال بال کنه استایش پایه ده استایش پیلر ده تر نمشه از بعد کلکین چم بندوبست نه تمام کارایش بندوبست نه مطلب تو وس خود توغنا ضرورت خود توغنا میمون خود توغنا که ما چقدر میمون دارم میمان خانه چقدر جور کنم دخانه چقدر نفری اتاق چقدر جور کنم آتش خانه و هر چیز نه امیر رقم آتم چورد میزنه بریش. اگر کار سیمنت میخوای از سیمنت کار کنی بس ریک دو کچھ بندوبست مشه ریک صاف مشه شسته مشه سیمنت آورده مشه سیمنت خوب کوالیتی بزاو ام ضرورت مشه اینالی اگر آو نباشه سیمنت قدریک هیچ کرامت نداره اگر سیمنت نباشه بزاو قدریک هم هیچ فایده نداره اگر ریک نباشه بس هم آو قد سیمنت هم کسته چندان کرامت نداره. خلاصه هر کاری دنیا از خود یک اصول داره یک طریقه داره یک ترکیب هم داره ترتیب هم داره زوریایش بالکل ترتیب داره بدون ترتیب هم داره که در کدام ترتیب اول چیز کار کنی دویم چیز کار کنی سوم چیز کار کنی چهارم چیز کار کنی نه تاکه بور یک کار به انجام برسانی. دیگه ما امروز نقل یک پالیش والا رو منم پالیش والا کدام پالیش والا پالیش کی بوٹ رنگ نمونه پاکستان اور پالیش مگه گاه نام که بود آواز میداد بوٹ پالیش و یال منام کستا از بس که مردما قدزوا به اصطلاح انگلیسی فامیلیار شده واکس خالی دیس خو د دیک دیس چې بریش نه بریش کستا د کویټګي زبو د ازرګي برش رمګه برش کې د انګلیسی برش مګه د فارسی شمو بورس مګه نه مور بریش مګه ازرګو بریش د دیس چې بریش سن بوت ته تر اشاره نه ایج نمګه کی پالیش هم شو کت مقصد دا مو فهمه کی مګه ماینر پالیش کنم بره تو د امریکا یک پالیش والا امی بوٹ گرفت تکا زد صاف کت سر خسال دادا بس رنگی بوٹ را پالیش رواز کت ڈبی پالیش را بریش خورم گرفتا د بوٹ چنگاو شد از خونده بوٹ پرسان کت کی آیا ما می تنو میگو کتا آدم جور شنو خونده بوٹ کی دا یک یونیورسٹی پروفیسر بود و گراگی پختیزی بود مشتری پختیشی بود همیشه میمد بوٹ کو پیش ازی پالیش مکد یا رنگ مکد
بسیار کٹا خندقت گفتار نارکس میں تنا کی کٹا آدم جورشنا یہ بچہ ہم بسیار تلوار بود ہمیں فوری سوال پرسان کت کی چطور کلر آرکس چطور کلان آدم جورشنا میں تنا پروفیسر صاحب ہم زو بیک ہو ہم زو کیف ہو یک دنا چاک برکت مو کستے دا پاکستان تباشیر را چاک مگی خوب پروفیسر بلے بورڈ بلے تختیسیان نوشتہ منا چاک ہمیشہ درا دی گا نا چاک برکت بلے ہم زو صندوقی چوبی پالش والا کی میں انچی سامنائی پالش مالش کے میلا وسائلی کار خور کے میلا امون جی سے دنا لکیر سے دنا لائن یا سے دنا خط کشید بلی اولنا لکیر دیگه قدر نمگم خب بس بفهمین که خط گفتم یا لکیر گفتم یا لاین گفتم ارسش یک چیزم بلی اولنا لاین نوشته کد محنت محنت و محنت یعنی محنت را مومگی خواری زحمت هر کدامش که گفتی معنیش یکم محنت بلی دویمنا لاین باز نوشته کد بلی دویمنا خط ایمانداری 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 بلی سیومنیشی فقط یک لفظ نوشته کرد هنر فقط یک لفظ هنر را نوشته کرد و ای بچه پالیش والا هم بوٹ پالیش کدر ای بود هم ایران سن پروفیسر سیل کدر ای بود ای پروفیسر چی مگالو خبر نداره کی پروفیسر دیگه پروفیسر کی ای چیزا را نوشته کرد باز یک خوب غوچ چی قرول کرد سن بچه سیل کرد بس هم گویا شد گفت ترقی یا پیشرفت سه زینه داره که اولنا زینه چی محنته یعنی خواریه یعنی زحمته اولنا زینه چی محنته تو هر کس کی باشی هر آدم کی هست نه هر کس کی باشه اگر صبح چشت و بیگاه زحمت کشیده میتنه خواری میتنه محنت میتنه بس باور کو کہ 30% یا 30% کامیاب شده یعنی کامیابی اولنا قدم شی محنت و محنت هم 30% داره د بین کامیابی اگر تو محنت میتنی بس تو 30% کامیابی تو ہر کار رکی شروع کنی مثلا دکان داره فیکٹری یا کارگاه داره دفتر داره یا کوکا داره کوکا را مو پاکستان کستا شما که همون چیز را غرفه مگین مو امور کوکا مگین صبح باید از تمام پیش دکان خو واز کنی دفتر خورا کوکے خورا کارخانے خورا ہر چیز کے داره صبح باید از تمام پیش واز کنی و شاوم از تمام پاس اور بند کنی بس دیئے شک نہیں ہے کہ تو کامیاب مشی بس پروفیسر صاحب گفت کی گرد و گوشه ازمو 90% مردم سست هستند اینا هیچ زحمت نمونن اینا محنت نمونن تو با مجرد کی خواری را شروع کردی از لیست سستا بر مشی از لیست آدمای جیلنبور بر مشی از فهرستی 90% مردم خود خود بر منی قد خواری و دا فهرستی 10% ازو آدما دا فهرستی 10% ازو آدما خود خود شامل منی که زحمت کشه یا محنت کشه یا خواری کشه و تو دا جمله ازو آدمای لایق و دا جمله ازو آدما شمار مشی که لایق پیشرفت داره لایق ترقی داره یعنی اولنا قدم شی این قدر فایده ها داره فقط یک خواری یک محنت بس پروفیسر صاحب گفت که مرحله دویم ایمانداریه و ایمانداری دبل 4 عادت ها مشتمله ایمانداری بله 4 عادت ها مشتمله نمبر اول چیه پابندی وعده یا قول قدی وہ کس کی قول منی
خدیگو کس کی وعده منی بله وعده خو باز ماکم استا شو. دویم شی چیزه، دویم شی از دروغ باید نفرت کنی. سیم شی بله گفتار خو همیشه استا بشی، یعنی یک توره کی مگی بس بله مزوی استا شو دیگه. ای ترنی روز 4 رقم توریخ بدلی کنی نه، اعتبار تو از بین موره. چهارم شی چیزه که غلطی های خورا، اشتباهات خورا قبول کنی. ایمانداری بس اینی 4 اصول را داره. هر کس کی از محنت باد، از خواری باد، ایمانداری را اصول زندگی و کاروبار خود جور منه و او قدیگو کس کی وعده کد وعده خود پورا منه. هیچ قیمت ده هیچ قیمت هم هیچ غید دروغ نمگه. یک گپ کی از دانش بور شد همیشه بله گپ خو استمشه و همیشه اشتباه، کوتاهی، کمزوری و خامیای خوره مردلی قبول منه، اعتراف منه که آن ما اینی ضعف دارم، اینی کمزوری را دارم، اینی اشتباه را ما کدوم. اینی آدم چیز میشه، اینی آدم میشه ایماندار. اینا لی فکر کن، خوب سوچ کن، خوب سوچ کن که 30% رکھو، 30% را دا محنت کمائی کردن، 30% کامیابی را. از او بعد 50% را از ایمانداری پیدا کردن، 50% کامیابی را از ایمانداری حاصل کردن. این 2 قدم را که رفتین، یک اول محنت، دوم ایمانداری، 80% کامیابی را شما گرفتین. فقط من 20%. 20% 20% چیه؟ 20% شسته استعداد. قوما مو د پاکستان استعداد را د زبان اردو صلاحیت مگی، شما صلاحیت دیگه چیز را مگی، اختیار را مگی نه، مو اینجی استعداد مگی، استعداد را مو صلاحیت مگی. 20% که است اینمی استعداد و صلاحیت، امی هنر که درین اینمی شما رو میدیا که 100% چی پورا میشه و 100% شما کامیاب میشین. پروفیسر صاحب هم تا کچیم خوب بله اونگه بچه فکس کدد، قرول کدد، اونگه بچه رو توغ مکد، گبای خوره ادامه داد، گبای خوره جاری هشت. گفت دیاد تو باشه هنر یا پروفیشنالیزم یا امو داشتنی فکری حرفه‌ای و اسکیل اینی 20%، فقط 20%. و ای 20% هم آخر شمایا. اول 80% از محنت، از ایمانداری مایا. من ایمانداری هم 4 عادت های بیلا و ایمانداری پورا میشه. 80% را شما کمایی کردین بدون هنر که امات 20% مایا. 20% دیگه مایا که 100% کامیابی شما پورا میشه. یعنی فرض کنیم که تو هنر نداره، یکو کار یاد نداره، بازم از خاطر کامیاب، از خاطر محنت، از خاطر زحمت، از خاطر خواری و ایمانداری، از خاطر ازی 2 چیز تو 80% کامیابی را حاصل کرده. لیکن این رقم هیچ هم نمیشه که سست باشی، بے ایمان باشی و فقط بله هنر خو ناز کنی و کامیاب شنی. یعنی مور شما کما دا دقل دا پاکستان مور شما دا کویتا تجربه منی نه، مردما هنر داره مگر هنر خو قطعی بے ایمانی منه، خواری نمونه، زحمت نمونه. مو کوشش کنی اولاتا را برای ایمانداری تشویق کنی، ہمیشہ نصیحت کنی، چودا وقرا کنی کہ وہ بچائی ایماندار باش، پیسے کسر نخر، کسر بازی ندی، یگو پیسہ یگو جائز یگو کس تا پرید، یگو چیز قیمتی تا پرید، خبر کو بال کو ببر تاول چکو. جرکتو بچے میں کٹھا مرتکا ہے نا، موز برو ما دی دان خانه 500 پورتا بدان درگیولی. گفتم بچه 500 رو بال کو، گفت بال ننم بابای. گفتم بال کو بچه، گفت نمونم بابای، وز من ما 4 بال کنم. گفتم او بچه امور بال کو، اگر تو بال نہ کنی وہ کس دیگه بال کدم برا خوندش خبر نمشه. گفت دیگه ما کای خوندش میشناسم،
ماک تو میں نہ بچے تو ما بالنم جیب خمیلم اگر ایگو کس گفت 500 روپیه ما گم شده خب ما 500 میدم اگر کس پس شنامد ما میره ایگو کس میدم که در چی بخوره ایگو تر کس کی ضرورت چی باشه اینا لی هم توخین کامیابی فقط دی ترنیه که تو هنر داری یا کسبی بسیار خوب یاد داری لیکن تو ایماندار نی لیکن تو جیلمبری سستی کار نمانی تو باید از محنت از خواری از زحمت شروع کنی ایمانداری را بگیری در رگ رگ خو چقی کنی قد خون خو گٹ کنی د وجود خو د سرشت خو ایمانداری را گٹ کنی باز د آخر قد هنر خو ثابت کنی خود خورا هنرمند ثابت کنی د آخر شی پروفسور امی تمام گباره گفت یا گای سرد کشید و گفت که ما بسیار کلو هنرمنداره وش کدوم که از گشنگی دمشی بر شده علت شمی بوده که اونا هم سست بود هم به ایمان و ما در دنیا بسیار کلو آدمای به هنر را وش کدوم که از خود تیاره داشته آدمای به هنر لیکن چی خوبی یاد داشته خواری مکده زحمت مکده محنت مکده و ایماندار بوده بس پروفیسر گفت که عزیز ما بچه ما اگر بلی امزی سه لاین اگر بلی امزی سه خط که ما برات گفتم رفتو را شروع کردی کامیابی و موفقیت غلام تو جور میشه پایای طور میگره کامیابی خود چی پروفیسر امی کبار گفت $1 د کونی مشتی بچه داد و خداحافظی کرد یک قوما خاص خانواری ما یک دوست از خانواری ما یک نفر نزدیک خانواری ما دکان داره د دکان خو یک دانه شاگرد داشت که شاگرد خو بسیار خوش هم داشت همیشه احترام میکرد همیشه شاگرد خو بسیار کلو خیال میکرد ناجوری ور چوٹی دو سه روز دار روزم چوٹی میکرد تنخواهش کٹ نمیکرد یعنی دو دار روزم که رخصتی میکرد معاش کٹ نمیکرد باز ورا همیشه اضافه خرچه میداد همیشه خیال میکرد میوه میخرید تاول چی میکرد لیکن وقتی که اون نماز خواندو مرف چشنه خوارای از بچه من زید میکرد که از من دخل مور پیسه بدی چندین سال یمی آدم را همو رشته دار ما خیال کرد لیکن آخرش معلوم شد که نصف دکان غیب شده پیسه درک نداره از برای خدا شما خانه والا مهربانی کن اولادای خودش کن که ایمانداری کنه یک روپیه از گیر چیه ور در نشنه اینا لیونو بچه هم بیکاره هم کسی دیگه ور کار نمیده مگه دوزه مهربانی کن اولادای خدا خوب گواهیت بدید اولادای خدا خوب چیزایی امیدوارم که می کامیابی را اصولایش را بار گوش کده انشاءالله تمام شما کامیاب بشین سلامت بشین تمام شما در سری دنیا کستین